Hello dear friends, hope you're doing fine. In this video we're gonna work on IELTS Academic Writing Task 1. سلام دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. توی این ویدیو می‌خوایم تسک 1 رایتینگ IELTS آکادمیک رو با هم دیگه بررسی بکنیم که اصلا چی هستش و چه بخشایی رو باید داشته باشه و یک مثال هم از خود آزمون IELTS براتون آوردم که به اضافه یک در واقع مدل انسر که با هم اون رو ریز به ریز بررسی می‌کنیم. There are three basic things you need to structure an IELTS writing task 1. Introduce the graph, give an overview, give the detail. خب اول میریم سراغ استراکچر یا ساختار رایتینگمون که به چه صورتی باید باشه. ببینید یکی از بهترین حالتایی که ما میتونیم برای تسک 1 در نظر بگیریم این است که ما 4 تا پاراگراف رو در واقع باید تو مد نظر قرار بدیم. پاراگراف اولمون میشه introduction یا مقدمه، پاراگراف دوممون میشه overview و 2 تا پاراگراف دیگر رو در انتها میاریم که دیتیل هستن و جزئیات رو ما اونجا بیان میکنیم. Introduce the graph. You need to begin with 1 or 2 sentences that state what the IELTS writing task 1 shows. To do this, paraphrase the title of the graph. خب ما برای مقدمه اول از همه باید بگیم که در واقع این نمودار، این نقشه، این جدول به ما داره چی رو نشون میده. این که در واقع این شوزی که من اینجا براتون بولد کردم همینو میخواد بگه چی رو داره به ما نشون میده، چی رو به نمایش گذاشته. برای اینکه ما بخوایم نشون بدیم که در واقع این نمودار چی رو داره بیان میکنه یا نشون میده، حتما باید تایتل اون نمودار رو در واقع اون عنوانی هستش که توی سوال بیان شده رو پرافریز بکنیم، یعنی اون عبارت رو به یک بیان دیگه ما بنویسیم. که حالا پارافریز کردن به چه صورتی هستش من توی یه ویدیو مجزا براتون پارافریز کردن رو توضیح میدم. Give an overview. You also need to state what the main trend or trends in the graph are. Don't give details such as data here. You are just looking for something that describes what is happening overall. توی پاراگراف دوم ما میایم اوورویو رو می‌نویسیم. اوورویو چیکار میکنه؟ اوورویو یک پاراگرافی هستش که مین ترند یا ترندهای مهم ما رو، یعنی روندهای مهم ما رو توی نمودار در واقع بیان میکنه. روندهای مهم یعنی چی؟ ترند مهم یعنی چی؟ یعنی اون قسمت‌هایی که ما مثلا اوج رو داریم، اون قسمت‌هایی که نهایت سقوط رو داریم توی نمودار رو میایم بیان میکنیم، یا به عبارتی حد اکثرها یا حد اقلها رو ما میایم بیان میکنیم. اون چیزی که تو نگاه اول به نمودار به ذهن ما میرسه اون قسمت رو میگیم اوورویو، یعنی با نگاه اول اون بیننده چی تو چشمش میاد، حد اکثرها و حد اقلها رو تو ذهنتون برای اوورویو داشته باشید. Give the detail. You can now give more specific detail in the body paragraphs. When you give the detail in your body paragraphs in your IELTS writing task 1, you must make reference to the data. خب این که حالا توی قسمت قبلی من این رو یادم رفت بهتون بگم اوورویو چطور نوشته میشه، من اینا رو جدا جدا توی هر ویدیو براتون نشون میدم. توی این ویدیو کلی ما میخوایم یه مثال ببینیم و توش تک تک رو بررسی میکنیم، ولی هر قسمتش برای خودش کلی نکته داره که من اونا رو جدا جدا براتون توضیح میدم. اینو گفتم بهتون بگم که این موقع فکر نکنید که من اینا رو اسکیپ میکنم، چون قرار هر کدوم رو مجزا ریز به ریز براتون باز کنم و توضیح بدم. خب تو قسمتی که دیتیل رو میخوایم بیان کنیم یا جزئیات رو گفتیم 2 تا پاراگراف رو میذاریم برای بیان جزئیات. توی این قسمت که میخوایم جزئیات رو بیان بکنیم حتما باید reference to the data داشته باشیم. دیتا کجاست؟ توی نمودار. داده های ما کجاست؟ توی نمودار. یعنی ما باید اعداد و ارقام رو از توی نمودار اکسترکت کنیم، در بیاریم و توی در واقع دیتیلمون بگنجونیم. پس reference to the data برمیگرده به اون give the detail که پاراگراف سوم و پاراگراف چهارم ما میشه. The key to organizing your body paragraphs for an IELTS writing task 1 is to group data together where there are patterns. اینا نکته‌های خیلی مهمی هستن. این که ما میخوایم مثلا دیتیلمون رو بیان بکنیم، جزئیاتمون رو بیان کنیم، چطوریه؟ چه اتفاقی باید بیفته؟ این که group data together باید اون اطلاعات یا در واقع داده هایی که توی نمودار داریم بر اساس الگوهایی که وجود داره اونا رو ما چیکار کنیم؟ دسته‌بندی کنیم. حالا این دسته‌بندی به چه صورتیه؟ To do this you need to identify
any similarities and differences. حالا که میخوایم دسته‌بندی کنیم باید بریم ببینیم کجاها این نمودار با هم شباهت داره و کجاها با هم تفاوت داره. پس بحث شباهت‌ها و تفاوت‌ها رو تو ذهنتون داشته باشید. Look at the graph. What things are similar and what things are different. به نمودار دقت بکنید ببینید کجاها اینا به هم شبیهن کجاها با هم متفاوتن. یعنی چی؟ یعنی ما کجاها نمودارمون صعودی میشه، کدوم نمودارهای ما صعودی هستن و کدوم در واقع المانهای ما در واقع دارن سقوط میکنن یا نزولی هستن. اونایی که با هم دارن صعود میکنن رو تو یه دسته قرار میدیم، اونایی که دارن سقوط میکنن و یا کاهش پیدا میکنن رو تو یه دسته دیگه میگنجونیم. اینو میگن گروپ کردن در واقع دیتا. خب اینم یه سوالی از آزمون آیلتس رو با هم اینجا میبینیم. چون توی یه صفحه جا نمیشه من تک تک اینا رو براتون جدا جدا توی هر اسلاید توضیح میدم و در نهایت کل متن نوشته شده رو میتونید یه جا داشته باشید. سوال رو ببینیم چیه؟ You should spend about 20 minutes on this task. خب 20 دقیقه زمان رو باید برای این تاسک اختصاص بدیم. The line graph below shows changes in the amount and type of fast food consumed by Australian teenagers from 1975 to 2000. Summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant. Write at least 150 words. خب نکته‌ای که وجود داره ببینید برای تمام سوالات آیلتس تسک 1 ما همچین ساختاری رو داریم. 20 دقیقه زمان دارید، بالا نوشته 150 کلمه حداقل at least حداقل 150 کلمه و summarize the information. ببینید بحث summarize the information که مطرح میشه یعنی شما اطلاعات رو باید خلاصه کنید. لزومی نداره تک تک دیتاهایی که توی نمودار وجود داره رو بیان بکنید. اصلا به همچین چیزی نیاز ندارید. شما اگر برای دیتا در واقع دیتیل خودتون 3 مورد 4 مورد رو ذکر بکنید کاملا کافی هستش. اصلا نیازی نیست که بخواید حالا برای نمودارها یه سری نمودارها هستن که خیلی شلوغ‌تر هستش، در واقع اون پترناشون بیشتر هستش یا بعضی اوقات 2 تا نمودار همزمان دارید، نیازی نیست همه رو بیان بکنید توی در واقع نوشته‌تون. و نکته مهم دیگه اینجا هم ادامهش رو ببینید. reporting the main features یعنی چی؟ یعنی اون ویژگی‌های اصلی رو ریپورت کنید. وقتی میگه ریپورت یعنی هر آنچه که میبینید رو باید بگید. یعنی چی؟ یعنی ما کنکلوژن دیگه نداریم. چرا؟ چون کنکلوژن برمیگرده به پرسونال اپینین، برمیگرده به نظر شخصی شما. پس یادتون باشه به هیچ وجه توی رایتینگ تسک 1تون از کنکلوژن استفاده نکنید. توی قسمت آکادمیک رو داریم صحبت میکنیم. و make comparisons where relevant و نکته‌ای که وجود داره اینه که جاهایی که امکانش هست شما در واقع باید مقایسه هم انجام بدید. پس این کمپاریسن هم تو ذهنتون داشته باشید. خب بریم اسلاید بعدی. این در واقع همون تایتلی هستش که ما گفتیم برای مقدمه باید این رو پرافریز کنیم. یه اسلاید قبل رو ببینید اینجا که نوشته the line graph تا این 2000 این میشه تایتلمون. ما این جمله رو در واقع باید پرافریز بکنیم. The line graph below shows changes in the amount and type of fast food consumed by Australian teenagers from 1975 to 2000. خب پرافریزش رو ببینید. The line graph. ببین نکته که وجود داره نیازی نیست ما همه کلمات رو عوض بکنیم. ما اسم نمودار رو عوض نمی کنیم. The line graph پایین نوشتیم. خب below shows changes in the amount and type of fast food consumed. خب اینجا چی شد؟ Compares the fast food consumption. ببین ما اینجا consume داشتیم، اینو آوردیم consumption. حالا اینا رو من توی ویدیوی دیگه حتما براتون توضیح میدم که نحوه پرافریز کردن به چه صورتی هستش. Of teenagers in Australia. اینجا بود Australian teenagers، ما اینجا نوشتیم teenagers in Australia. خب اینجا بازه زمانی داریم from 1975 تا 2000. ما گفتیم between 1975 and 2000. ما از عبارت between and استفاده کردیم به جای اینکه from to بگیم گفتیم between and a period of 25 years. یه دوره زمانی 25 ساله. این میشه در واقع پرافریز تایتل ما که این فقط مدل آنسر هست. شما میتونید به روش‌های دیگه هم در واقع این جمله رو پرافریز بکنید. ما هیچ وقت یک جواب نداریم. خب بریم قسمت بعدی. گفتیم پاراگراف دوممون برمیگرده به اوورویو که توی اوورویو در واقع ما بیان اون چیزایی که خیلی مهم هستن اشاره میکنیم. اون چیزایی که مهم هستن چی هستن؟
اونایی که توی اوج هستن و اونایی که توی در واقع نزول هستن. و نکته‌ای که وجود داره اینه که بهتر هستش پاراگراف در واقع اوورویومون رو، پاراگراف دوممون رو با کلمه overall شروع بکنیم. پس این رو یادتون باشه. Overall, the consumption of fish and chips declined over the period, whereas the amount of pizza and hamburgers that were eaten increased. خب ببینید the consumption of fish and chips، ببینید نمودار ما در واقع 3 تا قسمت داره. یه دونه آبی هست که پیتزا هستش و فیش اند چیپس رو داریم که قرمزه و همبرگرز هم سبز هستش. ما توی قسمت دیتیلز گفتیم که چیکار میکنیم، ما گروپ آف دیتا داریم. گفتیم چی؟ گفتیم اونایی که در واقع افزایشی هستن رو توی یه دسته میاریم و اونایی که کاهشی هستن رو توی دسته دیگه میاریم. خب الان توی این نمودار ما یه دونه کاهشی داریم، 2 تا افزایشی داریم. اینی که کاهشیه چیه؟ فیش اند چیپسه. ببینید the consumption of fish and chips اینه consumption of fish and chips declined over the period. چرا از کلمه decline استفاده کردیم؟ چرا نگفتیم decreased؟ به خاطر اینکه decline در واقع کاهشی هستش که امتداد داره، یعنی ممتد هستش، یعنی یه چیزی به اون در طول زمان یکسره پایین میاد. اینو میگیم decline، یعنی امتداد داره این کاهش ما. خب این شده decline over the period. خب اول ما کاهشیه رو گفتیم، حالا whereas چون یکی از در واقع بخش هایی که ما توی سوال داشتیم این بود که جایی که relevant هست رو شما comparison انجام بدید، مقایسه انجام بدید. خب ما با کلمه whereas داریم مقایسه انجام میدیم توی حتی پاراگراف دوممون، در حالی که the amount of pizza and hamburgers در واقع مقدار یا میزان پیتزا که آبیه هستش و همبرگر که سبز هستش چی شده؟ that were eaten increased، که این دوتا در واقع افزایش پیدا کردن. پس چی شد؟ Overall, the consumption of fish and chips declined over the period, whereas the amount of pizza and hamburgers that were eaten increased. این شده در واقع کلیاتی که ما توی نمودارمون میتونیم ببینیم یا با نگاه اول میتونیم بهش برسیم. بریم سراغ دیتیلمون. این میشه پاراگراف سوم ما و پاراگراف بعدیمون هم که پاراگراف چهارم هست باز هم توی قسمت جزئیات یا دیتیل قرار میگیره. خب بریم ببینیم این قسمت چی داره. In 1975 the most popular fast food with Australian teenagers was fish and chips, being eaten 100 times a year. This was far higher than pizza and hamburgers, which were consumed approximately 5 times a year. However, apart from a brief rise again from 1980 to 1985, the consumption of fish and chips gradually declined over the 25-year time scale to finish at just under 40. خب ببینید ما از اینجا شروع میکنیم. ببینید ما همیشه نقطه اول و پایان رو شما در نظر بگیرید. در سال 1975 the most popular، ببین اون قسمت گفتیم مین پوینت ها رو بیان کنیم، پس شما فوکستون رو بذارید تو قسمت هایی که خیلی مهمتر هستش. خیلی مهمه معمولا همون حد اقلا و حد اکثر هستش، اینا رو تو ذهنتون حتما داشته باشید. در سال 1975 the most popular fast food، در واقع معروف ترین یا محبوب ترین فست فود چی بوده بین نوجوانای استرالیایی؟ فیش اند چیپس. چرا فیش اند چیپس؟ این قرمزه رو ببینید سال 1975 تو حد اکثر بوده، این دوتای دیگه خیلی پایین بودن، پس محبوب ترین میشه فیش اند چیپس. خب گفتیم که ما توی قسمت در واقع دیتیل باید reference to the data داشته باشیم. reference to the data یعنی چی؟ یعنی اون داده هامون از اون اعداد و ارقام باید اینجا دیگه استفاده کنیم. خب فیش اند چیپس خب سال 1975 چقدر بوده؟ 100 بار در سال یا 100 مرتبه در سال اینا استفاده می‌کردن. ببینید 100 این نوشته توی این نموداری که در واقع ورتیکال هست ما داریم number of times eaten per year، تو نمودار هوریزونتالمون در واقع بازه زمانی رو داریم که از 1975 تا سال 2000 هستش. پس وقتی میگیم در سال 1975 تو این قسمت، پس ما باید این رو حتما توی نمودار ورتیکالش هم در نظر بگیریم. خب در سال 1975 چه میزان مصرف شده؟ 100 تا. خب میشه 100 times a year.
خب حالا میخوایم کمپریسن انجام بدیم با چی؟ با این دوتای دیگه، با پیتزا و همبرگر. This was far higher than. من اینایی که بولد کردم در واقع یه سری کلماتی هستش که شما حتما برای بیان ترنداتون و پترنایی که وجود داره حتما باید از این کلمات استفاده کنید که این لغات جزو لغاتی هست که مورد نیاز هستش برای بیان در واقع ریپورت کردن نمودارا تو تسک 1. حتما اینا رو باید بدونید که حالا من توی یه ویدیو انشالله اینا رو براتون توضیح میدم این کلمات رو. far higher than pizza and hamburgers. خب اینجا که گفتیم 100 تا هستش گفتیم بسیار بیشتر هستش. far higher نگفتیم higher، گفتیم بسیار بالاتر هستش. far higher than pizza and hamburgers، بالاتر از پیتزا و همبرگر which were consumed approximately 5 times a year. خب ببینید ما اینجا دیگه با در واقع عدد نداریم، یعنی 20 تا 20 تا این اعداد میره بالا، 20 40 60. خب ما که اینجا عدد نداریم دیگه باید از این کلمه‌ای که تقریب رو بیان میکنن استفاده بکنیم. approximately، about، اینا رو میتونیم توی این قسمت توی تسک 1 استفاده بکنیم که approximately یک کلمه بسیار خوبی هستش. خب approximately 5 times a year. خب چون اینجا ما حدودی گفتیم 5، چون اینجا 20 باشه اینجا دیگه حدودی مثلا 5 بار میشه. However, apart from a brief rise again from 1980. خب however به جای اینکه بخواید از کلمه but استفاده کنید بهتر است که از کلمه however استفاده کنید. رفتیم تو سال 1980 میگه که ببینید توی 1980 چه اتفاقی افتاده. Apart from a brief rise again from 1980 to 1985 the consumption of fish and chips gradually declined. میگه اگر ما در واقع بازه زمانی 1980 یعنی اینجا تا 1985 که اینجا باشه رو حالا اسکیپ کنیم، در نظر نگیریم یا مثلا ایگنورش کنیم، نادیدش بگیریم، که ما اینجا در واقع یه بریف رایز داشتیم، یک افزایش کوتاهی رو توی مصرف داشتیم. consumption of fish and chips، مصرف در واقع ماهی و چیپس چی شده اینجا؟ gradually declined. دیگه اینجا ما چی داریم؟ declination داریم. اینجا دیگه ما افت رو داریم. دیگه نمودار ما داره چیکار میکنه؟ نزول میکنه. gradually declined over the 25-year time scale to finish at just under 40. ببینید دیگه ما نمیایم بگیم سال 1990 این شد، 95 این شد، نمیدونم 2000 این شد. همه این ستا رو گروپ کردیم، دسته‌بندی کردیم، یک جا کردیم. خب گفتیم توی بازه 25 ساله ما دیگه حالا به غیر از که 1980 تا 85 که افزایش بود، باقی رو ما چیکار داشتیم؟ کاهش داشتیم. که به کجا رسید میزانش تا سال 2000؟ ناگهان شده just under 40، یک مقداری از 40 پایین‌تره. پس میگیم just under 40، یعنی ما از 1975 تا سال 2000 رو با این کارمون پوشش دادیم. این شده بیان ما، در واقع گروپ کردن ما برای نموداری که نزولی بوده، کاهش داشته، فیش اند چیپس. حالا بریم سراغ در واقع دیتیل بعدی تو اسلاید بعدی که مربوط هست به پیتزا و همبرگر که افزایشی هستن. In sharp contrast to this, teenagers ate the other two fast foods at much higher levels. Pizza consumption increased gradually until it overtook the consumption of fish and chips in 1990. It then leveled off from 1995 to 2000. The biggest rise was seen in hamburgers as the occasions they were eaten increased sharply throughout the 1970s and 1980s, exceeding that of fish and chips in 1985. It finished at the same level that fish and chips began with consumption at 100 times a year. خب یکی از نکاتی که باید حتما مد نظر قرار بدید بحث کوهیژن و کوهرنس هستش. کوهیژن و کوهرنس چیه؟ یعنی اینکه ما سوای اینکه در داخل پاراگرافامون یه سری عباراتی داریم که این در واقع جملات ما رو به هم وصل میکنه و ارتباط در واقع ساختاری برقرار میکنه، حتما باید بین پاراگراف هامون هم ارتباط معنایی باشه. نیایم یه پاراگراف رو بنویسیم بریم یه پاراگراف بعد نقطه بزنیم خب اوکی رفتیم پاراگراف بعدی، اینجا دیگه اون کوهرنس یا ارتباط معنایی رو برقرار نکردیم. این باید حتما مثل یک زنجیر پاراگراف ها به هم وصل باشه. این که در واقع اول جمله‌مون نوشتیم in sharp contrast to this، این برمیگرده یعنی چی؟ یعنی در برخلاف آن چیزی که در پاراگراف قبلی گفته شد teenagers ate the other two fast foods at much higher levels.
خب حالا اینجا چی شده؟ چون نمودار ما افزایشیه دیگه میخوایم در واقع خلاف اون چیزی که توی قبلی بوده فیش اند چیپس که بود کاهشی بود رو بیان بکنیم. اینجا چی شده؟ میگیم دو تا فست فود دیگه همون چی شده؟ روند افزایشی داشته. Pizza consumption increased gradually. خب بریم سراغ پیتزا. پیتزا کدومه؟ آبیه. اینه. Pizza consumption increased gradually until it overtook the consumption of fish and chips in 1990. ببینید اینجا ما در واقع به شکل یه افزایش تدریجی رو داریم. از کجا؟ از همین 1975 تا سال کجا؟ تا سال 1990. تا 1990 که اینجا برخورد صورت میگیره. ببینید اینجا وقتی برخورد صورت میگیره دیگه چی شده؟ اوورتوک شده، یعنی رد کرده میزان چی رو؟ میزان فیش اند چیپسی که تو سال 1990 بوده. پس این نقطه تلاقیشون جای هستش که این پیشی میگیره از مصرف فیش اند چیپس. پس یه مقایسه کردیم بین پیتزا و فیش اند چیپس. ادامهش It then leveled off from 1995 to 2000. خب بعد چه اتفاقی افتاد؟ از سال 1995 تا سال 2000 توی این بازه چی شده؟ لول آف شده. یعنی اینجا در واقع نمودار ما به یک ثباتی رسیده. لول آف یعنی به یک ثباتی رسیده، استیدی شده. The biggest rise was seen in hamburgers as the occasions they were eaten increased sharply throughout the 1970s and 1980s. خب the biggest rise، ببینید باز ما داریم اون مین پوینت ها رو بیان میکنیم. بیشترین افزایش کجا بوده؟ توی همبرگر بوده. این همبرگر ماست. این در واقع رنگ سبز رو نگاه بکنید از سال 1975. خب As the occasions they were eaten increased sharply. ببینید این نموداری که شیبش خیلی تنده ما میایم از sharply مثلا استفاده میکنیم. یعنی روند افزایشی ما چی بوده؟ شیبش تند بوده. Throughout the 1970s. ببینید ما دیگه بازه 1975 نگفتیم. 1975 80 85 اینو یه اپاستروفی اس دادیم، یعنی از 1970 حساب میشه تا 1979 و 1980 که اپاستروفی اس میدیم تا 1989 رو در بر میگیره. Exceeding that of fish and chips in 1985. خب تو سال 1985 این روند افزایشی چی شده؟ اکسید کرده، یعنی رد کرده چی رو؟ فیش اند چیپس رو. کجا؟ تو سال 1985 اینجا به هم برخورد کردن. همونطوری که اینجا نقطه تلاقی رو ما گفتیم تو سال 1990 بود، اینجا هم اون نقطه تلاقی رو کجا داریم؟ تو سال 1985 داریم. خب it finished at the same level that fish and chips began. ببینید at the same level that، اینم یه عبارت بسیار در واقع نمره بیار هست براتون. at the same level that ما داریم باز اینجا چیکار میکنیم؟ مقایسه میکنیم. نقطه پایان رو با نقطه شروع یه نمودار دیگه داریم مقایسه میکنیم. ببینید it finished at the same level that، خب کجا در واقع پایانش بود؟ اینجا. درسته؟ پایانش اینجا هستش. خب این پایانش در واقع برابری میکنه از نظر میزان که 100 تا بوده با چی؟ با شروع فیش اند چیپس. فیش اند چیپس began with consumption at 100 times a year. یعنی ما در دو تا پاراگراف در واقع دیتیلمون از سال 1975 گفتیم تا سال 2000 ترندامون هم بیان کردیم. اونایی که روند کاهشی دارن رو توی یه پاراگراف میگیم، اونایی که روند افزایشی دارن رو توی پاراگراف دیگه گفتیم. این در واقع شده گروپ آف دیتا که دسته‌بندی اطلاعات هستش. حالا این که ما چطور پرافریز بکنیم پاراگراف در واقع اینتروداکشنمون رو، چطوری اوورویو بنویسیم، چه لغاتی رو نیاز داریم که توی در واقع تسک یک ازش استفاده بکنیم. حالا مثلا میتونه لاین گراف باشه، میتونه بار چارت باشه، پای چارت باشه، تیبل باشه، مپ باشه، پروسس باشه. هر کدوم اینا باشه لغاتی رو دارن که ما باید اونا رو در واقع حتما بدونیم تا بتونیم با استفاده درست از اون توی پاراگرافمون نمره خیلی خوبی رو از بخش وکب در واقع کسب بکنیم. و نکته دیگه تو این قسمت نمونده. انشالله اون نکاتی که خدمتتون عرض کردم رو تو ویدیوهای بعدی حتما براتون توضیح خواهم داد. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. خیلی ممنونم از همراهیتون.